دوستان، آیا شما هم مثل من دنبال یه راهی که دوستتون رو ترپ کنید؟ تا آخر ویدیو با ما همراه باشید که میخوام بهتون یه ترپ خیلی خفن یاد بدم که باهاش یه اسلحه هست که میتونید باهاش دوستتون رو ترپ کنید. حالا تا آخر ویدیو با هم باشین تا بفهمید. خب بچه همونطور که میبینید من یه پلتفرم درست کردم که مثلا حالا این خونه دوستمونه. این چیزه هست که لازم دارین. یه بلاک، هر بلاک نمیخواد باشه، ابزرور از اینا که حالا اسمش یادم نمیاد، و فایربال. نگاه کنید، اول میاین اینو میذارین اینجا و اگه میخواین میتونین دوتایی درست کنید. من الان دوتایی واسهتون درست میکنم. یکی هم میذارین. حالا دیگه اصل کاری اینجاست. میاین ابزرور رو اینجوری میذارین. خیلی از واسهتون میذارم اینجوری، میذارین صورتشون رو به همدیگه باشه که همدیگه روشن کنن. خب حالا این کار واسه همین انجام میدیم. حالا مثلا واسید که مثلا ببینید اینجوری، این کارو با این هم میکنیم. حالا نگاه کنید، این فایرباله. بیاد جلوش وایسی که بیاد مثلا خونش نابود بشه. جلوی دوستتون هم مثلا دوستتون میخواد جلوی این بیاد، حتی دوستتون هم کشون هر کی بیاد جلوش هم آتیش میزنه، حتی دوستتون هم میکشه. بچه این هم یه روش خیلی خوب واسه ساختن یه ترپ خیلی خفن. یه ترپ واقعا خوب بود. حالا یه چیز ساده. خب دیگه بچه خداحافظ. لایک و سابسکرایب یادتون نره. خداحافظ.